به چنل خودتون خوش اومدین. بیا بهت یاد بدم چجوری پیاماتو داخل تلگرام مخفی کنی. خب من الان وارد یکی از اکانت‌های خودم میشم. اینجا یه پیام بر اون اکانتم ارسال میکنم. سلام. برمیگردم تو اون اکانتم، می‌بینیم که اینجا پیاممون اومد. خب یه چیزی قبل از این که بخوایم پیامو مخفی کنیم، ببین اول اینکه داخل بایگانی‌ها نباید چیزی داشته باشید. دوم اینکه اینو بایگانی می‌کنی، قسمت بایگانی‌ها رو باز می‌کنی، اینجا اعلان‌ها رو غیر فعال می‌کنی. حالا من از قبل اعلانش غیر فعال، اگه این گزینه روشن بود اینو بعد غیر فعالش کنی. خب حالا برمیگردیم اینجا و اینو یه طرفه پاک میکنیم. الان برمیگردیم تو اون اکانتمون، یه پیام برای خودمون دوباره ارسال میکنیم. سلام. ببینیم پیام میاد یا نه. سلام. الان برمیگردیم اینجا، میبینیم که بله هیچ پیامی برای ما ارسال نشد. خب الان اگه بخوایم دوباره اون پیامو برگردونیم، کافیه که یه چیز اینجا بایگانی کنیم، قسمت بایگانی ها رو باز کنیم، میبینیم که پیاممون اینجاست. پیامو میخونیم، اگه نخواستیم دوباره پاکش میکنیم.